وقتش آمد من و شیطان سر شب مست کنیم، عرق سیب بنوشیم و کمی بحث کنیم. خول داده است که امشب نزند دوز و کلک، سخن از هر چی که در باطن دل هست کنیم. پیک را پر بزن ابلیس خرابم بکند، آنقدر مست که بی حد و حسابم بکند. من و شیطان و عرق کاش خدا هم برسد باز پدرگونه عذابم بکند. شیطون رو مست کردم، حالا یکم حرف بکشیم از شیطون. گفتم از عشق بخوان تا ز تن آزاد شوم، از خداوند بگو بلکه من ارشاد شوم. نفس از عالم فانی ز بشر دور کنم، از زمین کوچ به دنبال سماوات شوم. باز کن عقده چرا دشمن انسان شده ای، کینت چیست که از وسوسه خندان شده ای. سجده هایت همه الگوی ملائک شده بود، در نایاب سبب چیست که ارزان شده ای. ابلیس به حرف اومد، چه کس گفته که مرتد شدم و چرا با تو بشر گرم به صحبت شدم. با دهان نجست نام خدایم تو مبر، من فقط نزد خدا گیر منیت شدم. من فقط وسوسه‌ام عقل به تصمیم تویی، نقشه در فکر تویی، قدرت ترمیم تویی. در تو افکار پلیدی است که در من نبود، مهر تایید منم هر بار تنظیم تویی. مستی از دست خودت بوده خطاکار منم، عرقش را تو خریدی و گناهکار منم. من شیطان سیه روز چه کارم به تو بود، همه اعمال ز تو حال بدهکار منم. قتل و فحشا و خیانت همه تقصیر شماست، ظلم و دزدی و جنایت همه تدبیر شماست. عقل آمد که بیراهه شیطان نروید، بنگر هر چه بدی گشته ز تأثیر شماست. آخ ناگهان حرف ز تشریف خدا خاتمه شد، من و شیطان و سکوتی که پر از واهمه شد. خواستم نطق کنم جمله شنفتم که سکوت، وای من بزم عرق عاقبتش محکمه شد. بر سر سفره می خیره به چشمانم شد، عاقل در وسط بزم شبستانم شد. سر به زیرم خجلم وای ندانم چه کنم، رب الارباب جهان سرزده مهمانم شد. چرا اومده؟ شاید آمد که بر این قائله پایان بدهد، سفره بر هم زند و یک تن جولان بدهد. خدا به حرف اومد، ز من جمله سخن آمده تا خط بر صحبت و پرحرفی شیطان بدهد. آمدم تا که تو از کفر به ایمان برسی، نگرانم که به بیراه و عصیان برسی. جانشینم به زمین اشرف مخلوق تویی، خلق گشتی به کمالیت انسان برسی. می مخروب مخور باده مرغوب نگر، پی ابلیس نرو جلوه محبوب نگر. نیک کن نیک بمان نیک به پایان نرسد، صبر کن عاقبت قصه ایوب نگر.